سلام بچه ها، امروز اومدم با آموزش یک گل آبرنگی دیگه. خب برای این گل آبرنگی من از رنگ آبی پررنگ استفاده میکنم، مایل به سرمه‌ای. آبرنگم رو آب میزنم، مقداریش رو میزنم تو پالتم. خب یه گل میخوام اینجا کار کنم، یه گل بالاتر و یه گل پایین تر. میرم سراغ رنگ‌آمیزی. اولین گل برگم رو اینجا میذارم، با آب یه خورده بازش میکنم. دومین گل برگم رو بغل همین گل برگ میکشم، خودش باز میشه. وقتی که با آبرنگ کار میکنید، خود اون آب باعث میشه که یه رنگ و روی به گلامون میده و خودش باز میکنه رنگو. پس خیالمون راحته که خودش یه جلوه‌ای به کارمون میده. خب میرم سراغ گلبرگ بعدیم، اون پایین تر میکشم. اون یکی گلبرگم اینجا. تا این گلبرگ داره خشک میشه، یه دونم گلبرگ این بالا میخوام بکشم. خب وسط گلبرگ هم یه مقدار تیره تر میکنم. خب میذارم کاملا خشک بشه. برای وسط گلبرگم از رنگ سفید استفاده میکنم. سفید نه، زرد. و نوک وسطش رو زرد میکنم. تا اینا خوش میشه، من
یه چند تا گلبرگ دیگه اون بالا خیلی کوچیک میکشم، میارمشون پایین. یه دونه اینجا میخوام، یه دونه اینجا، اینجا و این ورده. خیلی کوچولو میخوام باشه. و یک خطی از بالا میارم پایین که ساقه این خطهای من باشه. یه مقدار میدم خوش بشه از اینجا. از رنگ آبرنگ مشکیم استفاده میکنم. و داخل گلامو یه نقطه مشکی میندازم. خب طرحم خوش شد، بهش تاپکات میزنم و میزنم داخل دستگاه. خب بچه ها، طرح گلاب رنگی من کشیده شد. امیدوارم که دوست داشته باشید و براتون جالب و آموزنده باشه. تا آموزش بعدی همتون رو به خدای بزرگ می‌سپارم. فعلا خدا نگهدار.